برنامه ما رزینای نکسل و اکاملت برسه جهان با اکاملت برس جور از هیچ چیز نترس. گونایدن این کلمه به زبان تاجیکی روز بخیر می باشد. اکشملر این کلمه به زبان تاجیکی شام بخیر می باشد. کدامی که برنامه ما رو روزانه تماشا میکند به همه شما گونایدن. کدامی که شام تماشا میکند به همه شما اکشملر. در مرکز شهر استانبول یک شهرک خورده به مانند شهر ونیزیا ایتالیا ساختن که حالا بسیار تعریفش کردن. اینک رسیدیم به شهر زیبای ونیزیا. بینندگان عزیز بسیار جای تازه با دوای فورم از تمام گوشه و کنار دنیا سیاحان آمده تماشا دارند و حلاوت برده ایستادند. از آن جمله سیاح از تاجیکستان تشریف خلیلوف به اینجا قدم رنج کرده است که اینا همش مرا میشناسند. نگی اهمیت نمیتن از برای که همه پای کار و بار تماشا. خلاص گپ در مرکز شهر استانبول یک گوشه ایتالیا را ساختن که بسیار عجایب است. خلاص در شهرک زیبای ونیزیا مرکزهای سودای کلان، مغازه ها و آشخانه های بانفوذ را دیدن ممکن است که بسیار جای برهوا و زیبا و تماشاگر. بینندگان عزیز نرخ نوای شهرک ونیزیا به نهایت قیمت. اینجا برای آدمای پولداره، برای ما نه. ما اینجا رفتیم. برای درگیری شهر ونیزیا دور زدن با قایق مردم در نوبت میستند. از آن جمله ما هم در نوبت هستیم. لیکن خدا میدونه نوبت ما کی میرسه. سوختیم. دراو سوار شدن دراو. ما وقت نداریم. گلخمار بینندگان عزیز یک دور زدن 10 دقیقه بود است. این قدر آدما در نوبت انتظار ممکن که ما 3 ساعت هم انتظار بکشیم. ما مایده بازی نمیکنیم میریم در او کشتی های کلانش سوار میشیم. میرم مرحبا جای ما شما. مرحبا. اینک رسیدیم به نزد ایستگاه کشتی های کلان. چه که گفته بودیم ما مایده بازی نمی کنیم. رفتیم با همه کارت که با تراموای اتوبوس سوار شدیم وارد شدیم میتونه که در ایستگاه کشتی های کلان هم وارد شویم. این کار رو همین خیلی میگذاریم راک شده میشود میگذاریم.
اکنون ما با این کشتی سیاه‌شانه از شهر استانبول با کلانترین جزیره شهر استانبول با نام بیوکادا روانه میشویم. میگویند که از شهر استانبول تا جزیره بیوکادا 2.5 ساعت راه است. استانبول از 4 جزیره دیگر عبارت است. جزیره های خرد هستند که در مابین بحر قرار دارند. مردم در آنجا کار، زندگی و فعالیت میکنند. درآمد اساسی آن ساکنان این جزیره از حساب سیاحان میباشند. در این 4 جزیره آشخانه و مهمانخانه ها ساخته شدند که سیاحان آمده استراحت میکنند در باد هوای تازه و با کیسه خالی از اینجا به خانه‌شان برمیگردند. و ما هم با کیسه خالی در آمدیم و از آنجا با کیسه پر برآمدیم. شوخی. بسیار فکر کردیم که در این برنامه به دولت‌های آسیا یا که اروپا سفر نماییم، اما بعداً به یک خلاصه اومدیم که به شهر سفر کنیم که هم در قطعه آسیا قرار دارد و هم در قطعه اروپا. این هم باشد استانبول. این حال ما در قبض دوم کشتی قرار داریم. راه ما خیلی دور و دراز است. برای بلودروی شما بینندگان عزیز یک لطیفه به جای دارم، ما را برای شما گپ میزنیم. افندی قطعی بچهش بالای کوه زمزنی میرم، بعد میرم 1 ساعت 2 ساعت کار میکنم، 20 که مونده میشم. بعد بچهش هم میگه افندی که بیا بریم یک پیاله چای بنوشیم، با پای کار میشیم. بعد خلاص گپ چای نوشیده، بعد بچه افندی طرف پدرش میگه آتا یک سوال بته مالش، میگه افندی میگه بچه جون 10 سوال بته. چی میگو؟ بعد بچه افندی میگه که میگه راسته که میگن که شب در چشمای خر روشن میشه و رنگ فناریک بوری میتوا، همین خر چشمش شب در رنگ فناریک بوری روشن میتوا، همین راسته. بعد افندی میخنده میگه ای بچه جون این دروغه، اگر که شب در چشمای خر رنگ فناریک بتوا قشلاق خن رنگ لس آنجلس میشه. تماشاگران عزیز، مسافران به آن جزیره ها بسیار سفر میکنند. انا آن از جزیره بیوکادا و ما به آن نزدیک شده ایستاده ایم. بینندگان عزیز، ما رسیدیم به جزیره بیوکادا. از استانبول تا بیوکادا طریق کشتی از 2 ساعت زیادتر ما در راه بودیم. السلام علیکم. How much? Thank you very much. السلام علیکم. بونه قدر؟ پیشم؟ قیمت در تاجیکستان با 1 سومانی 1 جیگاری میگیری. 1 جیگاری در اینجا قیب 1 جیگاری با 10 سومانی مو برابره. یک کریم سوما. حالا یک آبی خنک 3 سومانی تاجیکی. خیر تاجیکستان. ها تاجیک. السلام علیکم بینندگان عزیز، شما از کجا؟ برادر عزیزم از سمرقند. دولت با ما دوست و برادر از ازبکستان. سلامت باشین. از نام برادر ترک سلام رسانید. بگه که مرحمت به تاجیکستان بیان. تاجیکستان هم مردم مهمان نواز هستن. تاجیکستان. I'm from Turkmenistan. ترکمنستان. سلام باشین. خیلی میکنه. علیکم السلام. شما ایرانی هستی؟ خوب هستی؟ سلامت خوب است؟ جان جون است. سلامت باشید. ای والله سلامت. آباد باشید. سلامت باشید. بینندگان عزیز، در جزیره بیوکادا عموما نقلیات وجود ندارد.
اگر خودت که شهر رو تماشا کنید جزیره رو الان دوچرخه ها رو کرایه میگیرید و تماشا میکنید دوچرخه ها و اسب ها با عربه هایشان به خاطر که باد هوا تازه و گوارا بماند عموما نقلیاتی که با سوژواری حرکت میکنند در جزیره های استانبول استفاده برده نمیشد بجز ماموران پلیس و کارمندانی که تازگی جزیره رو برداشت دارند. کراسه نکدر ساعت 15 لirabı. اشترابی. همین دوچرخه رو در یک ساعت کرایه میگیری با پول ترکی 15 لیر بوده است. لیکن میگیری دوچرخه خودی سواری میکنیم. هی فارسی. السلام علیکم برادر مسجد. سلام علیکم حاجی. حاجی سلام علیکم. بگو تاجیکستان زنده باد. تاجیکستان زنده باد. آباد باشید سلامت باشید. دوچرخه رو گرفتیم اکنون با واسطه همین دوچرخه جزیره میوکادا رو تماشا میکنیم. اینجا بلندی بود است ما حرکت نتونستیم مجبوریم که یگان جای هموار بریم بعد دوچرخه را کنیم. برای چیکار کردن در کار ورزش. شهر استانبول و جزیره هایش عموما زمین هموار ندارد. قریب تمام بیناهایش در بالاهای تپه های پست و بلند بنیاد کرده شده است. اسب گذشت. ما باید اسب قطعه رو باش بگذاریم. گفتم که قهرمانی نشابتم اسب بگذارم نه که در زمین های پست و بلند شهر استانبول قریب که جانو میبرم. بچه بست خب بالا را برن. خب بالا را در جزیره ها دوچرخه ها رو که کرایه گرفتید آن را مجبور پای پیاده با بالا میکشونید بعد از بالا سوار شده با پایان میفروید. هی راحت بود از راحت. مستر خلاص تشکر. تشکر زیاد. صاحب همین یخموس گفتم که همین یخموس با من بفروش. گفت که یخموس برای کودکان نیست. نصیب باشه کمتر کلام بشم همین یخموس هم میخریم. خوب تماشاگران عزیز در ترکیه به نهایت پیشک‌ها رو دیدن ممکن است. بعد مردم هم همین دولت ترکیه را من شهر استانبول شهر پیشک‌ها میگویم به نهایت بسیار است. که راحت داره در جزیره بیوکادا. بینندگان عزیز الان طرف دریا استانبول است. ما از طرف جزیره بیوکادا بسیار باد هوای فورم از شهر استانبول به جزیره بیوکادا راه ماشینگر عموما وجود ندارد. خورد و خوراک ها را تنها با واسطه علمی کشتی ها به جزیره میارند. در جزیره بیوکادا به نهایت آشخانه ها زیاد هستند. پیش خدمت ها دعوت میکنید مرامت بیاد آش خورید. اگر معقول نشد پولش را ندید نه که بعدی خوردن مجبوری میگیرن.
در همین خزینه دوربین 1 لیر میپرتیه بود. انا با همین دوربین تمام شهر استانبول از نزدیک تماشا میکنیم. حالا از ما 1 لیر میپرتیه بود تماشا میکنیم. این قدر زیبا بینندگان ندید در روزی ما همین دوربین ویران بوده است. 1 لیر گرفته گورواری توری کرد. یا بینندگان عزیز در اینجا نوشتگی است که 1 لیریگه با میپرته، یعنی که 2 لیر میپرته بعد دوربین با کار میدارد. اینا که ما 2 لیر هم پرتفتیم. انا عالم گلستان. انا حتی دلفینا را میبینی خیلی در درون آب شنا میکنن. انا ببین شهر استانبول با تازگی از نزدیک میبینی. حتی میتونی که با دستت انا امارات ها را میخپی. حالا دیدید بینندگان عزیز گفتیم که طریق کشتی ها فقط خوراک و آب نوشاکی میارن. حالا خیلی نوشاکی را پچکه سیاحان منوشند باز میارند. نه که مثل تاجیکستانی ما سر آب نیست، آب ما را میزنی راحت میکنی. تاجیکستان بهترین. این ملکه آبی در لب بحر در جزیره بیوکادا میگردی در توقع ایستاده. بیام میبرم تاجیکستان در دریا نورک میپرتم یا دفته پس میگیرند بریال رو نکنند مزه کدام میخورند. جزیره بیوکادا سیاحان اومد مردم تنها به خاطر یک دیدن جزیره بعداً اساساً به خاطر آببازی میآیند. در پشت من تمام زن و مرد همه یک جای آببازی میکنن. بعد به برادر گفتم که اینجا جای ما نیست، ما اینجا میرویم. حتی شرم میدونم که طرف قفا نگاه بکنم. او طرف جای ما نیست. تو سرف نازی محرم نازی ای سنم تاجیکستان زنده باد. طرف تاجیکستان بیشتاسا میریم. کو بگو که اکا تشریف خوش آمدید. با آمد قلق داره جونمرد میشه ختم میکشی. بیا دست بیار. سلامت باش اکا. با اکا نتری 20 قینر بس جور از هیچ چیز نترس. دلم ما بابت ما علمام. بگذارین ما فلک حال بود نکرده. بگذارین شمپونی نجات بروی موی سر جایی بود. بیام رنگ ما به حالا در تاجیکستان زنده باد. اما که در صورت بلند چه خیر ماشین داشتید؟ رزینوی نکسن. اگر رزینوی نکسن نمی بود کپای سنجابک دود بکرد. کجا شد؟